رجب طیب اردوغان رئیس جمهور پرحاشیه ترکیه که این روزها با فشار افکار عمومی در بخش بزرگی از جامعه خودش هم روبروست، بار دیگه با اظهاراتی بحث برانگیز تلاش کرده تا مفهوم جعلی جغرافیای معنوی ترکیه رو گسترش بده و این بار نام شهر تبریز ایران رو هم در این چارچوب قرار داده. او بعد از نشست هیئت دولت در مجتمع ریاست جمهوری ترکیه در سخنانی که به مناسبت سالگرد جنگ دریایی چانقلعه ایراد کرده گفته از سوریه تا غزه، از حلب تا تبریز، از موصل تا قدس، در سراسر جغرافیای معنوی ما شهدا در کنار یکدیگر در چانقلعه آرمیدن. این نخستین بار نیست که اردوغان با رویکردی عثمانی گرایانه چنین ادعاهایی رو مطرح میکنه. او پیشتر در مراسم نوروز همین چند روز پیش در استانبول تلاش کرده بود تا این آیین ایرانی رو به عنوان جشن مشترک ترک ها معرفی کنه و اون رو به بخشی از هویت ترکیه پیوند بزنه. این در حالیه که نوروز جشن کهن ایرانیه که ریشه در تاریخ و اساطیر سرزمین ایران داره و قرنها پیش از اون که مفهومی به نام ترکیه به وجود بیاد توسط ایرانیان گرامی داشته میشد. در سالهای اخیر اردوغان تلاش کرده که با احیای روایت‌های تاریخی عثمانی نفوذ ترکیه را در مناطقی که زمانی تحت سلطه امپراتوری عثمانی بودند گسترش بده. او در سیاست خارجی خودش با تکیه بر مفهوم ترکگرایی و نفوذ در جوامع ترک زبان تلاش کرده خودش رو نه تنها به عنوان رئیس جمهور ترکیه بلکه به عنوان یک رهبر جهان ترک معرفی کنه. بهنام امینی تحلیلگر سیاسی مهمان ما شدن در میز خبر برای بررسی ابعاد این صحبت‌های رجب طیب اردوغان. درود بر شما آقای امینی. چقدر میشه این صحبت‌های اردوغان رو جدی گرفت؟ درود به شما همکارانتون و توضیح بسیار جالبی که جناب عالی فرمودید. نخست در پاسخ به توهمات و گستاخی رجب طیب اردوغان باید بگم که اگر ایشون سری به دشت‌های کاپادوکیا و موزه استانبول و موزه قونیه بزنه حتما خواهد دید که سایه معنوی کدام کشور بر سر حکومتش هست. اما ما باید جدای از این حالا موضوع نگاه بکنیم ببینیم اردوغان در کجا، در چه نقطه‌ای و در چه موقعیتی این صحبت‌ها رو مطرح میکنه. میدونیم هر ساله در ترکیه مراسم سالگرد نبرد چانقلعه با یک شکل بسیار گسترده برگزار میشه و اینجا دقیقاً جایی است که اردوغان بخش بزرگی از رویاهای خودش رو بروز میده. ادعاهایی در مورد منطقه که حالا شهر تبریز هم امسال به اون افزوده یا حتی تهدید کشورهای مثل امریکا از جمله در یک دوره صحبت از سیلی سخت عثمانی در مورد امریکایی‌ها کرد. بنابراین این یعنی اینا همشون همون مجموعه جغرافیای معنوی هستن که اردوغان ازش صحبت کرده. نبرد چانقلعه به نوعی در واقع برای اردوغان محل بروز خودش هست، نوعی از در واقع تصویرسازی از آینده ترکیه با گره زدن به پیروزی‌های نبرد چانقلعه و همینطور دورتر از اون فتوحات سلاطین عثمانی. اما یه مسئله دیگه هم که هست موضوع اعتراضات اخیر در ترکیه هست که اردوغان سعی میکنه با چنین اظهار نظرهای در واقع مهیجی پایگاه طرفداران خودش در میان اسلامگرایان و تندروهای ملیگرا رو تقویت کنه. مسئله دیگه در امتداد صحبت‌های چند هفته پیش هاکان فیدان باید این موضوع رو بررسی کرد و شاید در نقطه آخر هم اردوغان گوشه چشمی داره به تحولات فتنه‌انگیز چند روز گذشته و آزمون و خطایی که ممکنه او احساس میکنه در ارومیه ممکنه شبیه سوریه بتونه به دست بیاره. آقای امینی، برخی میگن که این سخنرانی به اردوغان هم در مورد نوروز هم در مورد بحث تبریز یک سخنرانی حالا نمادین هست یا به قولی بحث هویت ملی میخوان برای خودشون درست کنن، اما یه بخشی هم اعتقاد دارن که این یک راهبرد به بلند مدت در ترکیه که اردوغان و دولتش دارن دنبال میکنن. شما چه میبینید این موضوع رو؟ به عنوان کسی که چند سال در ترکیه زندگی کردم، روحیات خلق و خوی اردوغان رو میشناسم، از دو منظر باید این مسئله رو بررسی کنیم. یکی خود خلق و خوی اردوغان هست، یکی پایگاه اقتداری که اردوغان از اون برمیاد. در مورد خلق و خوی خود اردوغان ما این رو میبینیم بدون رو درواسی بارها عنوان کرده، حالا نه در مورد تبریز ولی در مورد مسائل دیگه، از ساختن کاخهای چند صد میلیون دلاری به سبک سلاطین عثمانی.
آکسارای در آنکارا، کاخی که به صورت مخفیانه در مارماریس ساخت، کاخی که قصد داره در وان بسازه و اون هیئت رو در واقع ترکیبی از سربازان عثمانی که در مراسم‌های رسمی از اون استفاده میکنه، اظهار نظر در مورد نوروز که جناب عالی اشاره کردید، حتی اظهار نظر در مورد کشف قاره امریکا، اظهار نظر در مورد قفقاز، حوزه ژئوپلیتیک قفقاز، همراهی با دولت باکو. این یه بخش از خود خلق و خوی اردوغان هست که سعی میکنه که این صحبت‌ها رو به نوعی رویاهای خودش رو همسو با گروه‌های ملی‌گرا بروز بده. اما از طرف دیگه باید نگاه بکنیم پایگاه اقتدار برآمده اردوغان از دو طیف هست. اردوغان در تمام این سالها تلاش کرده دو طیف اسلامگرا و ملیگرای تندروی ترکیه رو با خودش همراه بکنه، به ویژه بعد از پیوستن حزب ملیگرای MHP به رهبری دولت باقچلی. این صحبت‌ها رو ما از دولت باقچلی، رهبر به قول معروف گورکای خاکستری، پیشتر از اردوغان هم شنیدیم. بنابراین این صحبت‌ها به مذاق اونها خوش میاد و اردوغان سعی میکنه بر این بستر چون این صحبت‌هایی رو مطرح کنه که اون پایگاه خودش رو مطرح در واقع حفظ بکنه، صحبت‌هایی در مورد ادعا پیرامون حلب، غزه، موصل یا هر کجایی که رد پایی از یک فرهنگ به اصطلاح او جهان ترکی باشه، مثلا ایجاد اتحادیه جهان ترک که اخیراً او تلاش میکنه در حوزه قفقاز ایجاد بکنه. بنابراین از این دو حوزه، هم حوزه شخصی و هم حوزه پایگاهی که اقتدار او برمیاد، این صحبت‌ها قابل تأمل هست. من یه پرسش دیگه هم دارم، اگر لطف کنین کوتاه پاسخ بدین ممنون میشم. ما در ایران متاسفانه دولت یا حکومتی نداریم که منافع ملیمون براش مهم باشه. در مقابل چنین ادعاهایی، مخصوصا ادعاهای تاریخی و فرهنگی از جمله همین ادعاهای اردوغان یا مقامات ترکیه، باید چه کار کرد؟ باید چه واکنشی نشون داد؟ همونطور که جناب عالی اشاره کردید، البته کار من هم راحت کردید، ما در فقدان یک حکومت ملی اتفاقاً باید این انگیزه بشه برای اون اقدام نهایی. ما باید بدونیم اگر هرچه دیرتر به اون اقدام نهایی یا برانداختن این حکومت مفلوک اقدام بکنیم، شوربختانه شاهد چنین تهدیداتی خواهیم بود و این تهدیدات فقط معطوف به اردوغان نیست. عرض کردم در حزب ملیگرای ترکیه و در میان برخی کشورهای دیگه هم ما شاهدش هستیم. اجازه بدید من پرسشام رو با این پرسش تموم کنم که آیا اینها در حد همین شعار باقی میمونه یا احتمال داره که اقدامات عملی هم انجام بدن؟ خیر، یکی بستگی داره به اینکه حکومت سلطانیسم اردوغانی چقدر دوام پیدا بکنه، اما جدای از اردوغان عرض کردم در باکو ما می‌بینیم همین صحبت‌ها رو شبیه همین صحبت‌ها رو دولت باکو. متاسفانه ما ارتباطمون با جناب امینی قطع شد. خیلی سپاسگزارم از ایشون که همراه ما بودن در میز خبر. شاید در فرصت دیگه بیشتر در مورد این موضوع صحبت کنیم یا مفصل‌تر در من و توها به این موضوع بپردازیم. اما نوبت رسیده به گزارش‌های ارسالی شما به بخش گزارشگر من و تو و مدیا مصوری که بررسیش می‌کرد. بله، اول پیش از این که بریم سراغ ویدیوهایی که گزارشگرامون به صورت معمول برامون فرستادن، من یه نکته بگم. ما در بحث پیش از این که شما گزارش رو بگین، من الان یه دفعه یادم تا که من یه گزارشی هم آماده کرده بودم از یکی از هموطنان عزیزمون که در مورد همین بحث ترکیه و صحبت‌های اردوغان برای ما فرستادن. اجازه بده ما اون اول ببینیم، بعد برگردیم گزارشی که شما آماده کردی رو با هم دیگه ببینیم. این گزارش رو میگیرم برای خوب من تو. اردوغان گفته که تا تبریز فراخوان خوانده، نمیدونم چه غلطی کرده. من از طرف تبریز، از طرف ترکا به اردوغان دیکتاتور میگم تو آدم بزرگی هستی، کشور خود تو جمع جور کن، تروریست. بله، صحبت‌های هموطن تبریزی ما بود خطاب به اردوغان و جواب ایشون فکر می‌کنم خیلی خوشگل دادن. بله، اما قبل از اینکه بریم سراغ ویدیوهایی که به صورت معمول به دست ما میرسه در بخش گزارشگر، یه ویدیویی به دست ما رسیده از خانم ندا میرزالو، فرزند شهید هستن از شهدای جنگ ایران و عراق، که جواب خیلی محکمی دادن به صحبت‌های این روزهای تجزیه طلب‌ها و البته علی خامنه‌ای که بریم با هم ببینیمش. من به عنوان دختر کسی که جانش را برای ایران و ایرانی داده صحبتی دارم با علی خامنه‌ای، قاتل و رژیم جنایتکارش و همدستان تجزیه طلب و چماق به دستش. شمال به جنوب،
شرق به غرب، خلیج همیشه فارس و جزایر سگانه، ترک و کرد و لور و لک و گیلکی و مازنی و عرب زبان و فارسی زبان و دیگر اقوام ایرانی هستند و ایرانی باقی خواهند ماند. ما اقوام ایرانی، ما ایرانیان 8 سال برای حفظ این مرز و بوم، برای حفظ ایران جنگیدیم و خون دادیم و جوان دادیم و کشته دادیم. 8 سال فرزندانی بی پدر شدن، 8 سال پدر مادرانی بی فرزند شدن، 8 سال همسرانی بی همسر شدند و هنوز هستن خانواده هایی که چشم در راه فرزندان خود هستند. شما تجزیه طلبان و چماق به دستان از قواسان دست و پا بسته عملیات کربلای 4 شرم نمی کنید؟ از گلوله های باقی مانده به در و دیوار خانه های خرمشهر شرم نمی کنید؟ از این لاله ها و شقایق های پرپر شده شرم نمی کنید؟ از روی فرزندان ایران زمین که برای رهایی ایران و ایرانی از دست رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی جاویدنام شدن، سربه‌دار شدن، نابینا شدن و تعدادی هنوز در بند جمهوری اسلامی هستند شرم نمی کنید؟ ما وارثان کوروش و کبیر و صاحبان اصلی این گربه نشسته هستیم و بر علیه تو و رژیم جنایتکارت و همدستان متجاوز و چماق به دستت به مبارزه ادامه خواهیم داد تا نابودیت را ببینیم. واقعا درود به شرف خانم میرزالو و درود به شرف همه اونهایی که در سمت درست تاریخ در کنار ملت بزرگ ایران قرار گرفتن و هیچ وقت نذاشتن که سیاست‌های جمهوری اسلامی برای تفرقه افکنی بین اقوام مختلف که در کشور ما دارن زندگی میکنن بتونه به اون جایی که حکومت مد نظرش هست برسه. اما به جز ندای میرزالوی عزیز تعداد دیگه از شهروند خبرنگارای ما هم ویدیوهایی از خودشون گرفتن و اونها هم تأکید کردن به یک پارچگی خاک ایران و اینکه همه ایران برای همه ما عزیزه، از هر قومی که باشیم. ببینیم با هم. یاشاسین کردستان، بژی آذربایجان، جانم فدای ایران. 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 یاشاسین کردستان، بژی آذربایجان، پاینده و برقرار باد ایران یکپارچه. واد به همیشه مردممون ثابت کردن که براشون مهمتر از اینکه از چه قومی هستن، از چه تیره‌ای هستن، از چه طایفه‌ای هستن، کشورشون بوده، ایرانشون بوده. تو همین اعتراضات 1401 هم که ما پشت سر گذاشتیم دیدیم از سیستان و بلوچستان تا آذربایجان، از خوزستان تا خراسان شمالی، در همه جای کشور داشتن شعار میدادن که جانم فدای ایران. کسی نمیگفت جانم فدای فلان قوم یا جانم فدای فلان شهر. و این یه بخش کوچیکی بود از تعداد زیادی از ویدیوهایی که به دست ما رسیده بود و هموطنانمون از یک پارچگی ایران